میزنیم اکا مالش بشکنه چی یکی شلو نمیشکنه وقتی که پیچکا برآمد اینقدر قاق نمیشدم خیلی است نه دوستان عزیز بسیار کس میپرسند همین رشته گازابلوکو هر یک تاش چند کیلویی وزن دارد حاضر برای شما همین جوابش میگیم تقریبا هر یک رشته دا چند کیلویی سیمنت داخل میشود تو یک گرمش ببینیم تو اوه بچا اگه اینجا چقدر گرمه یا 80 گرادوس گرم میشه 80 گرادوس خود همین گازابلوک ما در همینجا میپزم خیلی است دهن میپزم بعد پخشیدن میبروه دوستان عزیز یک نگاه کنید تماشا کنید گازابلوک ما همینجا چیندگی 80 قریب که 100 گرادوس گرم است گرمی را بیرون نبرآورده است این پارش مثال بیرون ای این پارش را نشون میدیم تماشا کنید مثال بیرونش انا خنکه درونش گرم است دوستان عزیز گازابلوک میدونید که بسیار توصیه داده استیم گرمی خنک را بیرون نمیبرد حاضر درباره همین گازابلوک ما گپ زده میریم ویدیو را با دقت تا آخرش تماشا کنید چند سومون میشه چقدر میشه همش برای شما میفهمونید دوستان عزیز و صفاتش چقدر است اگه ما حاضر در کجا قرار داریم در ناحیه کوشانیا سوخوز فیضلی شعبه دیوم تقریبا یک سال پیش ما همین سه خیانه که زوات کلون نوار گرفتگیم ویدیو را با دقت تماشا میکنید حاضر نرخش برای شما گپ زده میریم اینا دوستان عزیز تماشا کنید گازابلوک را پدون خطی چین نموندگی به مال خود خود بردن میگیرید وقتی که اگر کلینتو خریداری کنند چه پدون خطی روی کردن میگیرید چه میشه پدون خطی روی میکنیم و پدونش ماشین خودمونه وزارت آورده موندن فهمو مسئله دستافکش چخیر میشود اکا مسئله دستافکش شرطنامه خطی ماشین میکنن میبرن دستافکه میکنن اکنون باشد از یک تا نرخوش گپ زده بریم صفاتش چخیر است چطوری بشه همش رفتن شما میتونید خدا خدا اینا دوستان عزیز تماشا کنید پدون خطی خشور کرده چین نمونده وقتی که بردن در یگان تا یک تا شکستگی به برای که مشکن چه میشه وایوش اکا مشکستگی شما علیش میکنیم جوش تا نو میتونه زیادی یگان دونه یا برآمدگیش چند قشید کمتر تر بوده سالیو یعنی سحری برآمدگی مقصد با یه روز بسته خدا خواهد خیلی خوب میشه این پیچکش کمر خطی دوستان عزیز 80 100 گرادوس میپزد خدا خواهد برای اینا پدون خطی پول چین نموندگی حاضر اکنون باشد برای شما یک تا نرخوش گم میزنم چین نموندگی چند رزمی یک 5 نمود واسه رزمی داشت 5 نمود رزمی است شیرازی نرخوش برای شما 15 20 25 رزمی 30 شم است رزمی 30 شم است اینا دوستان عزیز اینجا یک میدرویم تماشا کنید سیخ کلون است کسانی که خریدار باشند مرحمت همین سیخ میبینید صفاتش رو میبینید چه سیمنت خوش میکنند چند قسم سیمنت خوش میکنند همش برای شما میفهمونید با چشم خودتون میبینید و گازابلوک رو خریداری کردن میگیرید مثال همین در یک پدون این پدون شما دو آشنا میباشد نمیخواد تا همین یک پدون چند قسم سیمنت خوش میشه تخمینا نکا 220 210 کیلو ده 220 210 کیلو ها به غازی بو وایگون بو چیزا خوش میشه نه خیمیکات هست به غازی اینا فهمون دوستان عزیز بمول اومده تماشا کردن میگیرین حاضر اکنون برای شما نرخوشن گپ زده میریم اینا دوستان عزیز در اینجا حاضر 5 نمود رزمی را تک کرده مونیم رزمی 10 12 15 20 25 اگر رزمی 30 در کور باشد وای پادزکاس میزنه خب اکنون همه بهترین چیزش بسیار ابوناچومون فقط نرخ تماشا میکنن یک نرخ میفهمونده مکا رزمی 10 کش خب 10 سومون 12 ش 11 سومون و 50 درهم خب 12 کش همین هم خلاص خب ایشچی رزمی 15 ش 14 سومون و 50 درهم رزمی 20 ش 19 سومون و 50 درهم 25 ش 24 سومون و 50 درهم 24 سومون و 50 درهم یکی حاضر همین نرخو امروز ما 23 سپتامبر 2025 سال قرار داریم دوستان عزیز یکی اینامی کانال کالخوزآبادی برآمد چقدر میشه نرخ نو 50 درهم دیگه اسکیتکا میکنیم خب صفاتش رو چی جواب میتیم که اگه سامانه جگون چی کشور کرده میتونه که مثلا در خونه میدونن که یک تلویزیون اگه پرده با اگه چی کشور میکنه هست سامانه نشون میتیم خدا خدا خب این دوستان عزیز رزمی 10 رزمی 12 رزمی 15 و رزمی 20 25 مون هسته مسئله دستافکا ما گفتیم که دگاور نمیشه یعنی که مقصد کجا در کار باشد میبریم کمازو هسته چند سوم رو کیلو شید خدا خاطر بردا میبرسونم خلاص بله فهمو اکنون دوستان عزیز یک سامانه جگون چی زده برای شما نشون میدیم پردام با یک مالاتو کم آوردم موندگیم یک میسنجیم کدومش بسنجیم اکا فعلا همش کمش هم کدومش معقول باشه کدوم یک کمی از میره 20 شب سنجیم 20 شب بسیار خداوی این خیلی میمونیمش مالاتو قطعی اکنون ما چخیل میسنجیم نمیدونم خداتون مرحمت همین سیخ آماده میگه یک بار دیگه همین منزل برای ابوناچو فهمونیم اکا ناحیه کوشانیان سرخوز فیضلی شعبه دیم بله یعنی که رقم ها در زیر نور هست وقتی که شما منزل نفهمیدین زنگ میزنید رقمش به مالور
برای شما مستپالژن پارتیان هم مستپالژن خطی آماده میگیرید. این قریب که شهر بختر داخل میشه آدم خلاص. نه شهر بختر استره. خلاص ای بازار نخی روز هم خیلی یقت آماده 4 کیلومتر پایان ای بازار نخی. فهمون. اکنون روز یک مالات قطعی مسنجیم. میزنیم اکا؟ مالش. بشکنه چی یکی؟ شلون نمشکنه. نمشکنه. بسم الله الرحمن الرحیم. این دوستان عزیز تماشا کنید. در آماده میرود لیکن هیچ نمیکند. تماشا کنید. یک نزدیکتر میبریم. مرحمت این مالاتوک میدره میرود یکی یگون جوش ترشین شیدگی نیستون عزیز. بخیرون صفاتش همش یخیل است. صفاتش همش یخیل. کفالت داره. کفالت داره. اکنون یک سامریز بزنیم اکا. مالش. از همه دا بهتری جون سامریز میزنیم که معلوم میشه که چه خیلی هم بود. دوستان عزیز حاضر همین گازا بلوک تا سامریز میزنیم که میبینیم که چه خیلی میشود. همین گازا بلوک ما در این هم پیچکده چند ساعت میسته که؟ در اون پیچکده 8 ساعت تا 12 ساعت. تو 12 ساعت. وقتی که ای پیچکا برآمد اینقدر قاق نمیشه آدم خیلی است. نه بعد یک روز دو روز میستاد بعد قاق میشه. باز همین برآمدگیش چند کشیدگی اکا؟ یوجا 3 روز 4 روز شده است. 3 روز وقتی که ای پیچکا برآمد 3 4 روز اونجا همین حالت میشه آدم خیلی است. این دوستان عزیز بعد 3 4 روز هم خیلی با قاق شروع میشود. حاضر یک تشه با میسنجیم. کو رفتیم اکا. بسم الله الرحمن الرحیم. چیز بسای. خب اینا یک دیگه میمونیم خدا خواهد. بسم الله الرحمن الرحیم. اینا مرحمت یک تا نزدیکتر میبریم تماشا کنید. یک سطل آب موندگی مقصد یک سطل هم خودشم یک 10 کیلو زیاد است. هم خیلی است. اینا ثمره زمانه به مال خدا خواهد. صفاتش خدا خواهد جوابگو میشود. هم خیلی است که مقصد که به مال آماده سنجیده خریداری کردن گیرن سون عزیز. به مال اینا یک بار دیگه ایسا کشیده میبریمش. کو یک تا دیگه پرام میزنیم اکا. کو اپراتور کمتر نزدیکتر میبره. اینا مستحکم میشه دیده کشیده برآمده نمیشود. مرحمت به مال آمده خریداری کرده میگیریم. اکنون حاضر یک بار دیگه در این سیخ یک تماشا میکنیم. چه خیلی استفاده شده است چه خیلی بروده است همش برای عبورنشون نشون میشه ده. گارنس. رفتیم اگه. خب اینجا حاضر برای پیچکا تیار شده است. برای پیچکا در آمدن تیار شده است. حاضر باید درانگیش میبراید اینو را در اون پیچکا میمونه خدا خواهد. اونجا اتومات ریس کم خلاص. بله. اینا برای نشون میده. در یک پادون 24 تا 24 تا. رزمیر 20 یا 25 یا؟ اینجا رزمیر 20 هم است، رزمیر 25 هم است. 25 هم است. بخیالم یکم بالای سلوش گرفته میشه آدم کنه؟ لیش نیش میرود. بله. این پر اونجا اینا یک تا ای بانش میبرد ایش باشد ای بالو بریده میرود. به مالو اونجا 3 تا اونجا اتومات ریس که شده است. این برادرمون در کنوپه قطعی اجرا میکند. کنوپه را میجکد میبردارد میجکد میفرورد میبرد خلاص هم خیلی اینو تماشا کنید. حاضر همین در یک پادون 220 کیلو سیمنت میتونیم. بله. تماشا کنید تون عزیز. تقریبا هر یک رشته چند کیلویی سیمنت داخل میشود. تقریبا 9 کیلو سیمنت دادمش هر یک تاشتا. اگه آبش خوش میکنید تقریبا هر یک تاشتا 9 کیلوی توغ میگیره. هم کلاس. اگر نه حاضر همون پیش بوچکش میدیم چه راسو خوش کرده است. یک پیش میزگره مگانه. اینجا اینا اتومات ریسکا تماشا کنید. ای چند اتا میبراید بعد همون مشتای گازابلوک تیار میشه. این یکم پیچکا دایی 2 ساعت میسته. بعد ای برآمده ریسکا میره و بعد ای ریسکا پیچکای 80 100 گرادوس 80 گرادوس وقتی که ای سوزی لینا میبرد و آخرون اینجا میبردم کلا اینجا 80 100 گرادوس گرمی است. اینجا سوشیلکا هم کلا سوشیلکا فهمو بازی پرادا اینا بچه‌ها کار کرده است. خلاص تون عزیز به مولا همین سیخ میبید تماشا کرده چقدر استفاده کرده همش برایشون میفهموند بعد بدیل پول خدا خواهد خریداری کردن میگیره ان شاء الله. دوستان عزیز بسیار کس میپرسند همین رشته گازابلوک هر یک تاش چند کیلوی وزن دارد. حاضر برای شما همیشه جوابش میگیم. مثلا رزمیر 10 من پیدا کردشون وقتی که قاق میشود چند کیلو میشود؟ 11 کیلو رزمیر 10 میشود. 11 کیلو وقتی قاق شروع شد رزمیر 12 من چه که؟ رزمیر 12 من تا 14 کیلو را میشه. 14 کیلو. رزمیر 15 من چی؟ 15 من تا 18 کیلو را 20 کیلو را میشود. رزمیر 20 من چی؟ 27 کیلو 25 کیلو هم میشود. 25 من تا 31 کیلو را. 31 کیلو یعنی که وای فوندامنت اوندا مقصد که سبکتر میشود. با هم خونه گرم خنیکی را میقپه. تابستان دا مثلا سرقه میشود زمستان دا گرم قپیده میشود.
اینا دوستان عزیز ویدیو مخصوص شده باشه برای شما یک تا لایک را فراموش نکنید. فکر شما چقدر است؟ فکراتون رو بماند در کامنت نویسید. یک بار دیگه منزل میفهمونه منزلمون جو بوده که ناحیه کشانیان سوخاز فیضلی شوبای دیوم رقم ها در زیر نور هست. بمالو زنگ زده مراجعه کنید. اگر از نومی کانال کالخوز آباد گپ زدین خدا خواهد برایشون باز یک گونسوم تبخیر داده می شود. همین ویدیو را دوستان عزیز ماکسیمال پام کنید. بمالو آماده خریداری کردن گیرید. سلامت باشید دوستان عزیز.